در حقم نصیحتی بفرمایید. گذشته اگه بده انگیزه بده خوبه، ولی اگه قرار باشه ترمزت باشه لهت میکنه. زیادم که نجیب باشی با اسب اشتباه میگیرن. هیچ سختی تو این دنیا نیستش که تو داشته باشی یکی دیگه درگیر بدترش نبوده باشه. آدم ها وقتی بزرگ میشن که گذشته سختی رو پشت سر گذاشته باشه. اگه یک قدم بری عقب دشمن 100 قدم میاد جلو. هیچ وقت کامل تموم نمیشه. هست، همیشه هست. مملکت آدم هم مثل ننه بابای آدم نمیشه ولش کرد. اگه راستش میگفتی خیلی بهتر. میدونی برای یه دروغ کوچولو همش باید دروغ بگی. این دیار برد با اونایی که فقط هم مخشون کار میکشن. یه وقت بخواید دلت مایه بذاری سوختی. روزی که فکر کردی یه چیزی رو از ته دل دوست داری هیچ وقت ولش نکن. ممکنه دوباره تکرار